بچه‌ها، حالتون چطوره؟ خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. توی این ویدیو قرار با هم دیگه میکاپ بکنیم با محصولات جدیدی که برای آنلاین شاپم آوردم که تستشون بکنیم ببینیم کیفیتشون چجوریه. قبل از اینکه بریم ادامه ویدیو لطفاً یادتون نره لایک و سابسکرایب بکنید. بچه‌ها من قبل از اینکه بخوام کرم پودرامو بزنم چون پوستم خیلی جدیدن خوش شده، قبلش یه مرطوب کننده چیزی استفاده میکنم که حالا میخوام این سری از کرم شیر گاو استفاده بکنم. راستش من تا حالا استفاده نکردم ازش ولی تعریفشو خیلی شنیدم که حالا میخوام ببینم چجوریه. بچه‌ها انقدیه کرمش، بعد بوش که خیلی خوبه. ببینم بچه‌ها این هم بوش خیلی خوبه، همین که خوب مرطوب کنندگیش واقعا خوبه. یعنی مثلا به نظر من نسبت به چیزی که تعریف میکردن هستش واقعا. محصول بعدی که میخوام استفاده بکنم کرم گابرینیه که خیلی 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 تعریفشو شنیدم ولی هیچ وقت استفادهش نکرده بودم. اینی هم که من میذارم شماره 104شه. ببینم که حالا چجوریه. من کلا خیلی کم کرم میزنم به صورتم که چون نمیخوام زیاد مشخص باشه. این کرمم شماره 104ش نزدیک پوست منه، این خیلی نزدیکه. فکر کنم بر هر نظر مشخص نیستش توی ویدیو. بیوتی بلندر رو یه ذره مرطوبش بکنید بعد بزنید، خیلی بهتر کاور میکنه. اینو 100 بهتون پیشنهاد میکنم بگیرید چون خیلی خوب بود. بعد کاورش خیلی بالاه، ماته، همه جوره اوکیه، سبک هم هسته. چون برای خط چشم من حالا توی این میکاپ نمیخوام خط چشم بکشم زیاد، برای همین با یه مداد مشکی فقط گوشه چشممو میخوام بکشم که یه ذره حالت کشیدگی بده. مداد مشکیم ویولته. دستتون رو اینجا میذارید، بعد از این گوشه پلکتون میکشید، یه خط کوچیک میذارید. ببینید این خط رو هم اینجا میذارید، بعد با دستتون میکشید. بعد از اینکه خط مدادتون کشیدید، حالا اگر مثلا دوست دارید میتونید داخل چشتون هم بکشید، من نخواستم، یا میتونید زیر پلکتون هم بکشید. میریم سراغ ریمل. من میخوام از ریمل قهوه‌ای استفاده بکنم که تازه هم موجودش کردم. ببینیم که چجوریه. این فرچشه که کاملا پره. بچه ریملش واقعا خوبه. خب بعد از اینکه ریملمون رو زدیم میرسیم به قسمتی که من خیلی دوستش دارم، یعنی ابرو. بچه‌ها من فکر کنم یه 2 سالی بودش که خیلی دنبال یه ژل ابرویی بودم که از این سفیدکا نزنه، موندگاریش خیلی بالا باشه، تقویتی باشه و پیدا نمی‌کردم تا زمانی که این ژل ابرو پیدا کردم. بچه‌ها خداست من چند سالی هستش دارم استفاده میکنم. بعدش اینکه این سری که اووردم فکر میکنم برای بار توی 1 ماه برای بار 4م شارژش کردم. یعنی بچه ها این ژل ابرو خداست. من فقط یه بار زدم. ببینید
من عاشق این ژل ابروام بچه‌ها، خیلی خوبه، موندگاریش خیلی بالاه، اصلا سفیدک نمیزنه، بعد تقویتی هم هستش. من اینو حتما بهتون پیشنهاد میکنم استفاده کنید. محصول بعدی که تو آنلاین شاپم موجودش کردم و خیلی خیلی خوبه و من خودم اصلا باور نمیکردم انقدر خوب باشه، این رژ لب مدادیای کالیسته. 2 مدل ازش شارژ کردم. سایزش از رژ لب مدادیای عادی بزرگتره، وارداتی هم هستش. بعد بچه‌ها خیلی نرمه، خیلی نرمه، یعنی من فکرشو نمی‌کردم انقدر نرم باشه. بیست و 24 تا رنگم شارژش کردم، یعنی شارژش کردم که نه آوردم. من همیشه این گوشه‌های لبم میزنم. من یه سالی هستش که از لیپ گلاس استفاده میکنم، لیپ گلاس حرارتی، یا حالا این سری میخوام از طرح دیورش استفاده بکنم ببینم چه جوریه. بچه لیپ گلاسش خیلی نرم و خوبه، ببینید. محصول بعدی که خیلی خفنه این رژگونه حرارتی ها هستش که واقعا خفنه، هم موندگاریش خیلی باله، هم رنگ دهیش خیلی خوبه. ببین من چقدر میزنم، همینقدر کافیه. بچه ها میبینین رنگ دهیشو چقدر خوبه، یعنی به نظر من این زده رو دست لاو کیک شیکلم، خیلی خوبه. از همون براشم یه ذره رو چونم هم میزنم. ببینید چقدر رنگ دهیش بالاه. بذارم بینی بزنم. آخرین محصولی که میخوام تستش بکنم این هایلایتر هستش که اینم باز خیلی خفنه، رنگش خیلی نرمه، خیلی خیلی نرمه. ببینید شما خیلی خوب و نرمه. بچه خیلی عالیه این. بچه میکاپ من تموم شد، مرسی که تا اینجا همراه من بودید، امیدوارم دوستش داشته باشید. من آیدی آنلاین شاپم میذارم توی کپشن، ممنون میشم یه سر بزنید و فالو بکنید اونجا. دوستتون دارم.